14 اگست که است امسال که 9 سال نزدیک است تقریبا نمدنی است 77 سال مکمل میشه 77 سال که آزاد شده پاکستان. ٹھیک ہے ہم تے مو گب شبیزنی 14 اگست که است سورج جیسے کہ مو وقت کی روز 14 اگست موشه امم روز موشه اور پاکستان که است سورج کی طلوع موشه سورج بدر موشه یک امن پیغام شمیره برای تمام مردم. بس علامه اقبال که است خواب شی بود اور قائد اعظم بسیار جدوجہد بود مسلسل جدوجہد امزنا بود کی کوشش کرده که نه یک آزاد ملک در نصیب از موجود یک آزاد ملک اما تک. لیکن اگر مو سیل کنی می باخبر قوم از مو بسیار از مختلف چیزا بے خبر است. ای قوم کست روز به روز باید که د بهتری بو پر برای قوم کست بسیار پیغامی بد درو برای نسل نو کست پیغاماتی بد درو برای مردم رئی است. اور تقاضے مردم چی است تقاضے مردم که است ایر است موگه هر ملک موگه بسای که بزادی قوم از مو کست قوم از مو کامیاب شنا قوم از مو تشنا بود. لیکن وقت که مو آزادی را که مو نامش میگرنی آزادی که مایا امن گوارای شی اور من ملک از مو کست صرف امم روز مو دیاد موست کی آزادی. لیکن اگر مو سیل کنی من پاکستان بسیار قائد اعظم جدوجہد کده فاطمه جناح جدوجہد بوده علامه اقبال جدوجہد بوده.